سلام، من یاشارم. خوش اومدید به قسمت 4 داستان بازی اساسینز کرید والهالا. بعد از هولوش 1.5 سال فکر میکنم شد دیگه، حداقل وقفه‌ای که بینش ایجاد شد. خیلی خوشحالم که دوباره اول از همه همراه هم هستیم، در حضور محترمتون هستم و بعد از اون خیلی خوشحالم که بالاخره فرصت بازی کردن اساسینز کرید والهالا رو با هم داریم. یکی از بازی‌های مورد علاقه من تو سال‌های جاری و مطمئنم که شما هم خوشتون میاد. خب بچه‌ها، این سری واکتروها درست مثل باقی واکتروها سبک خاص خودش رو خواهد داشت، یعنی اون سبک خاص من رو خواهد داشت و مطمئنم که تفاوتش رو واقعا احساس خواهید کرد. بازی رو تا جایی که بتونم براتون توضیح میدم، از آپشن ها گرفته تا کوچکترین مکانیزم هایی که توی بازی هست تا مرحله به مرحله، پله به پله همراه با هم بتونیم جلو بریم. چه واسه کسایی که خب تجربه بیشتری توی بازی دارن، چه واسه کسایی که تجربه کمتری دارن یا میخوان پله پله وارد بازی بشن و قسمت‌های مختلفش رو مشکل دارن، همراه با هم حتما کاملشون میکنیم. فوکس و تمرکز این واکترو هم بچه‌ها روی داستان هستش، درست مثل باقی واکتروهای من، چون همونطور که میدونید باقی داستان رو، باقی جزئیات بازی رو که حدوداً میشه گفت قسمت‌های فرعی بازی رو، من همه رو با ویدیوهای کوتاه قبلا درست میکنم، یعنی قبل از شروع کردن واکترو هم، تا هم شما راحت‌تر باشید، چه برای پیدا کردن اسلحه مختلفی، نمیدونم برای قدرت خاصی، و مطمئنم که حتما اون رو دیدید و الان که اینجا نشستید بیشتر واسه حالا داستان و قسمت‌های حالا جزئیات بیشتر یا اون تیپس و تریکایی که میتونم بهتون بدم، راهنمایی که میتونم بکنم. به هر حال تو این بازی هم من حدودا میشه گفت خیلی وقت گذاشتم، هرچند نه به اندازه بازی مثل ردد، ولی که اساسین رو واقعا دوست داشتم و مطمئنم که شما خوشتون میاد. خب رفقا، توی قسمت سوم این خاطرتون باشه، همراه با لیلا حسن تا یه جایی رسیدیم، ایور سیگرت همراه با هم حرکت کردن به سمت انگلستان و قرار شد که اونجا برای خودشون محلی رو جور کنن و به دنبال گلوری یا همون افتخار خودشون بگردن. باقی داستان رو با هم میبینیم و در قسمت‌های مختلف که حالا اگر لازم بشه براتون صحبت میکنم و توضیحات لازم رو بهتون میدم. بریم سراغش. بریم. In a lecture at the University of Cambridge, Dr. Sirka told a worried audience that scientists have few answers for them. Since the mass coronal ejection of 2012, the strength of the Earth's magnetic field has increased by a factor of 50,000. This has resulted in huge disturbances in radio and satellite communications, dangerous bands of radiation around the poles, and as we can all see from our window, an aurora borealis that never burns away. Unfortunately, we are stumped as to why this is happening, and if we cannot find an answer soon, it may change the way we live, the way we communicate, even the way we evolve, forever. Dr. Sirka went on to say, "Bought you more electrolytes? Oh, new and improved citrus flavor." Thanks, Sean. آخه زمین لرزه شد. How do we fix this? How are you the key to everything? عجب. خب رفقام، همونطور که میبینید لیلا حسن یه جورایی تو آینده است و این هم اگر اشتباه نکنم بله قبر ایور هستش که همونطور که میبینید وسایلش، تمام حالا کلاه خودش و باقی چیزا اینجاست. با لیلا حسن هم بچه‌ها یه سری اینتراکشن های متفاوت خواهید داشت، یعنی اگر بخواید یه دونه سمت راست هست، فکر می‌کنم اونجا میره میشینه جای اون درخته، و یه دونه هم فکر می‌کنم خارج از خونه است، آره اون جلو جای کارت بازیه، و چند تا داخل خونه در فقط صرفا واسه اینکه یه ذره بیشتر با اون شخصیتش آشنا بشید، حرفاش آشنا بشید. دقیقا.
و میتونید با اینا اینتراکشن داشته باشید. یه چند تایشون هم همراه با هم حتما خواهیم داشت. بریم داخل. همونطور که میبینید Mint tea is not actually tea, Bex. It's an شان infusion. و بکس It's اینجاست. really just dirty, minty water. I don't care what you call it, Sean. Did you buy any? Of course I did, love. Hey, sorry about pulling you out. The generator was sputtering. That's fine. I needed air. How is the Animus data stream? Comfortable? Felt pretty stable after a while. Good. Just give me a sec and you can jump back in. ممنون. خب رفقا یه توضیح کوچیکی من بهتون بدم کلا در خصوص پلتفرم بازی اساسینز Another کرید. satellite came down. Did you see? I did. One of Abstergo's. That's good. Well, most of North America just lost its GPS service, so depends what you mean by good, really. Right. Even when we win, we lose. Okay, we're all set. Whenever you're ready, you can jump back in. خیلی ممنونم. همونطور که میدونید بچه‌ها تو بازی اساسینز کرید والهالا آدم‌هایی از آینده توسط حالا یه سری تکنولوژی که حالا میشه انیمورس اسمش گذاشت یا هر چیز دیگه شبیه سازی میکنن و میرن در کالبد شخصی در گذشته و از اونجا سعی میکنن اون شکاف‌های تاریخی که حالا وجود داشته رو یه جورایی دستخوش تغییر کنن، بفهمن که چه خبر بوده چه خبر نبوده و این داستان. این کلیت پلتفرم اساسینز کرید هستش و اگر احساس میکنید توی بازی چیزهای You mind if I put با some عنوان music مثال on? Go for it. Cool. تکنولوژی طوری هست، دلیلش به خاطر این هست و همونطور که می‌بینید الان لیلا یه ذره داره حال میکنه. اینجا هم بچه‌ها ایناکشن‌ها مختلف است. روی این فکر می‌کنم یه در حد نامه است. Sean has been busy. آره در خصوص شان اینا همه بک استوریایی که توی بازی اساسینز کرید والهالا خیلی زیاد هستش و میتونید در خصوصشون بخونید. این چیه؟ Please enjoy your stay. Remember, all the garbage must be packed out, and please water the plants once a day. Yeah, I won't remember that. خب اینم یه You چک gonna put this بکنیم. in the fridge, Sean? Of course. In half a minute. Remember, tomatoes go on the counter, not the fridge. اینم از این. اینم بچه اگه اشتباه نکنم یه ایستر اگی Sean, don't forget to water the گله plants از while یه I'm بازی under, دیگه okay? درست خاطرم نیست Add چی. it to the calendar. شنیده بودم. Tattoo it on my leg. تدویج هم میکنه رو باشه. خیلی خوب. یه صحبتی با شما بکنیم. Hello, Layla. Sean, what do you make of the grave out there? Well, it overturns a few hundred years of scholarship about the first Europeans to set foot in North America. Apart from that, it's just a bunch of muddy bones, isn't it? Can we talk about this thing on my neck for a second? Ah, the mood stabilizer. Yes. It's not harmful, is it? I mean, I feel good, but I want to make sure there's no side effects. There shouldn't be. It's only blocking outside signals, a passive effect, so the staff doesn't, you know, mess with you. Sean, what happened last year, I had no control over that. I tried to resist. I understand. And your old team, maybe they don't. But we've seen that sort of thing before. Still, if you want to work with us and get to the bottom of why the world is about to end for the second time in 8 years, then you wear that thing until we say otherwise. William's orders. I know. It's not a problem. It's just a few more weeks, yeah? Just until we figure this out. You're right. I know you're right. خب رفقا این هم یه بک استوری دیگه در خصوص کلا داستان. همونطور که میبینید بچه‌ها یه دونه استف اینجا هستش و این استف از بازی اساسینز کرید اودیسی رسیده. بازی که بوده میشه گفت یکی از مورد علاقه ترین سری های اساسینز کرید بود برام، هرچند که خیلی هیت خورد. فوق العاده بازی جذاب بود، واقعا راحت توش گم میشدم، مثلا خودم فراموش میکردم و به نظرم یکی از بهترین بازی های سری اساسینز بود. I went through hell to bring you here. It had better be worth it. واقعا این اتفاق افتاد. این از این. اینجا بچه‌ها میتونید از لپتاپش استفاده کنید، چیز خاص آنچنانی نداره در حد چند تا نمیدونم میل و این صحبت‌ها که توی یکیش هم تو فکر می‌کنم توی آپدیت‌های جدید، چون زمانی بود که عرض کنم خدمتتون دوره‌ای بود که کرونا اومده بود، یه پیامی توش میاد میگه که حواست باشه کرونا نگیری و این داستانا. بهش جالبه. Feeling okay? Better.
But I'm worried that it could happen again. The two data streams. I can't promise it won't. I barely understand it myself. It felt like two minds, fighting over one brain. It hurt like a shotgun to the head. Right. There's something about this Viking's DNA sample that feels dense, noisy. Could it be the staff? Interfering somehow? How do you mean? My headaches, my temper. They started the day I got that thing. I hope you're not making excuses for, your friend. Jesus, no. I'm not. Sorry. Just take it easy. And if you feel yourself slipping again, let us know. I'm trying. I really am. خب رفقا، اینم از این. یه صحبتی هم با بکنیم. این صحبت ها به نظرم خیلی واجبه که در موردش بدونید، چون بازی اساسینز کرید همونطور که میدونید یه بازی خیلی ساده نیست و و بازی هستش که بچه‌ها توش پر از داستانه، پر از اتفاقای حالا مهم و ریز و بزرگ و کوچیکه که بد نیست در خصوص همشون بدونید. اینا هم براتون بچه‌ها یه توضیح کوچیکی بدم. این ضبط رو اجازه بدید من خاموش کنم، خیلی داره سر صدا میکنه. خاموش بچه. آفرین. در خصوص یه چیزی می‌خواستم بگم، انیموسی که توی این بازی هستش بچه‌ها، شخصیت رو میتونید هم مرد کنید هم زن که خب تو قسمت‌های قبلی هم باش در خصوصش صحبت کردیم و احتمال خیلی زیاد بچه‌ها من همین کارو خواهم کرد. یه بخششو با شخصیت خانم می‌ریم، یه بخششو با شخصیت مرد می‌ریم، چون یه قابلیتی داره که میتونه خود بازی براتون تصمیم بگیره که مرد باشید یا زن. اینو خیلی دوست دارم و اون شخصیتی که بهتر تو اون قسمت داستانی میشینه رو براتون انتخاب میکنه. پیشنهاد میکنم خودتونم همینجوری بازی کنید. خیلی خب بریم سراغ دستگاه و به باقی داستان اساسینز کرید برسیم. چرا که نه؟ All right, time to go. Norway to England takes about a week by long ship, so I'll scrub ahead. چه نگاهی داره به این صفحه. Layla, you okay? Sorry. Can you play the message again? We have the transcript. If you're looking for something, I can go and... I want to hear it. Okay. I don't mean to be cryptic. It's just... that message led us here. To this place. To a Norse grave in North America. So those bones out there are the only lead we have. Our only chance at fixing this planet before it's too late. Here it is. I lived, I died, and now I sleep. And in my sleep I dream. And in my dreams I see an end to the doom that will grip the earth once again. Find the wolf-kissed. Find the mad one. Find me. And save us all from another death. Unsettling, that is. That pulse in the message. Are you sure it's just coordinates? Nothing else? Nothing I can find. Okay, I'm ready. Here we go. بارا بریم پسر. پیش به سوی انگلستان و قسمت جذاب داستان. همونطورم که می‌بینید استایل شخصی ایوی رو بنده پیاده کردم. استایل نروژیش، البته استایل انگلستانیشو تغییر خواهم داد. همونطور که می‌بینید سپر و تبر من همچنین لباسم متفاوت خواهد بود. به به جونم، رسیدیم انگلستان. چه موسیقی، ای جونم. There she is, England, our new home. Not a patch on Norway, but we'll make this land our own soon enough. I'm glad to see any land at all. I will be happy to have my feet on solid ground again. We must not rush our landing. All you see here is Saxon territory, the Kingdom of Mercia, largely unpacified. There will be eyes watching us from the trees, with bows drawn and traps set. We must be wary. Randi, dig in your oars, all standing. Have you spotted something? Not yet. Well, let us go ahead to clear the path of any dangers.
Then follow our lead when the sun brushes the horizon. Understood. May Thor bless you all on your way. بریم We will سلامت. see you soon. Sail on. Yes, I'm ready for whatever these green-thumbed fairy folk have to throw at us. Sigurd, do the sons of Ragnar know that we're coming? They do not, but they will not scoff at our visit. Of the 4 kingdoms in England, the sons of Ragnar have settled only one. The rest is ripe for the taking. Do we mean to join their army? No, no. We will speak with them, get the lay of the land, and carve this country into as many pieces as we see fit. Look ahead there. Is that what passes for a town? Plain brick in a single rune to their timid god? That rune is called a root, Dag. The cross upon which their god was sacrificed. It sits atop a monastery, a place of worship. That cross killed their Christ, and now they display it in worship? Bizarre. We carve idols of our gods and make wishes before them, like our sacrifices to Odin, the One-Eyed. But we do not worship the wolf that kills him. That is the difference. Whatever strangeness we see in these Saxons, they must think the same of us. The hammer. Now there is a symbol worthy of a god. A bolt of lightning would take that cross clean off. خیلی بالدک. خیلی یک از شخصیت‌های واقعا مورد علاقه من تو بازیه. خالی بندم از چه خالیایی می‌مند اصلا در حد مهران غفوریان 15-20 سال پیش. خالی می‌مست. مشتی. What are they doing? Ritual drowning. Baptism, Dag. Are the ways of Christians really so unfamiliar to you? Not at all. I simply forgot. Someone has to keep the conversation up. It must be priests and worshippers alone in that place. We could storm this port with ease. Sack it without breaking a sweat. Is there much in the way of treasure there? Always. They shape precious metals and cut jewels to their gods. There will be a fortune there. Later, Dag. There will be time enough for raiding once we have settled. دقیقا زمانی که یه ذره شرایط بهتر شه بچه‌ها میتونیم بریم و یه جورایی رید کنیم. The way forward is blocked by a chain spanning the river. We must remove it before pressing on. A chain? Can we cut through it? It's too thick for access. But there must be a way to release it somewhere in that camp. I will go. And I will be right behind you. No, Dad. You stay here. Should trouble come our way, I want you defending the ship. A good idea. Send out the arrow and keep your sharpest axe at hand, huh? از دست زدک. خب بچه اینجا رو اولین بار بعد بریم و اون زنجیری که اونجا میبینید رو باز کنیم تا راه بوتمون باز بشه و اینجا هم خب پر از سرباز و بهتره که بذاره یواشکی تر بریم. پس بنابراین اول یه کوچولو میشینیم، میتونیم مستقیم بریم سراغ طرف از بالای این درخت بدونی که طرف ما رو ببینه. امیدوارم البته. بریم بالا، یه کوچولو میریم بالا، آریه کن میزنیم. خداحافظ دوست عزیز، برو به سلامت، بپر بالا. آرسر که نگهداری بچه اودین سایتتون براتون فعال میشه، میتونید آدمای مختلف رو در خب جای مختلف ببینید. همینطور هم میتونید از کلاغ بابا استفاده کنید، سونن بابا، و ببینید که اوضاع از چه قرار و داستان چه جوریه و بعد تصمیم بگیرید که چه جوری میخواید سراغ حالا دشمنا برید. معمولا مثلا میتونید یکی رو با تیر کمون بزنید بدون که کسی دیده بشه، بپرید پایین، بیایید اینجا. خب اوضاع از چه قراره؟ خب اگه اینو بزنیم اینا ما رو میبینن. اساسینز کرید بچه‌ها همچنان یک بازی عرض کنم خدمتتون یواشکی هست، فقط باید بدونید که چجوری باش برخورد کنید. خب بریم پایین. یه نفرم پایینه بچه‌ها، برو پایین. حواسمون باشه اول کلک اونو بکنیم. یکی از روشایی که خیلی دوست دارم کلک آدم‌ها رو بکنم. خداحافظ. یه سوت کوچولو و به این صورت اینو میزنیم. یه لوت خیلی مهم اینجا هست بچه‌ها به اسم تیتانیوم، یکی از بهترین لوت‌ها، مهمترین لوت‌ها برای آپگرید کردن وسایلتون. حتما برشون دارید اگر دیدید جی. و این رو هم فکر کنم از همین جاها میشه زد اگه اشتباه نکنم. بله این یکیش، اون یکی رو میشه زد، شاید نشه زد. خب اشکال نداره، میریم بالا.
میریم بالا. یه دونه جعبه هم اینجا هست بچه‌ها. این جعبه رو بهتون یه توضیح کوچیکی بدم بعد نیست. تو این جعبه یا ساپلای هستش یا الان ببینید ساپلای هست. ساپلای برای آپگرید کردن شهرتون هست که بعد باهاش آشنا خواهیم شد. یه نفر داره میاد، اجازه بدید ببینم برنامه‌اش چیه. با ما کاری داره؟ به نظر بیا اینجا پسرم. خداحافظ. و یه سری از حالا چیزای دیگه هم که هست. آخ ما رو دید، اشکالی نداره، مجبوریم خداحافظی کنیم با دوست عزیز. برو به سلام. خدا. خیلی این از این. باقی رو میتونیم بزنیم میتونیم نزنیم. یکی رو از همینجا من حقیقتا دوست دارم با تیر و کمان بزنم تو مغز گرامش. یکی دیگه هم اون سمته اگه اشتباه نکنم، دیده نمیشه آوناش. و میتونیم بریم اینجوری کلکشو خداحافظی کنیم. این هم از این. توی جعبه بچه داشتم میگفتم براتون، توی جعبه همونطور که میدونید بعضی وقتا هم چرم و آهن هستش که چرم و آهن هم برای آپگرید کردن خب وسایلتون و اکویپمنتاتون هستش و اینم میتونید بیاد از اینجا بزنید. الان دیدید بچه‌ها چند تا این چیزا هم دیگه باز شد. الان میتونیم بریم سراغ باقی چیز. نوع برخورد شما با انیمیا مشخص میکنه که این بازی همچنان یک بازی یواشکی هست. بنابراین هر چیزی که دوست دارید بازی کنید. اومدم. برو بریم. این هم از این اکشن کوچولو اکشن ریز باحالی هم داشتیم. We should be close now, barring any more surprises. Fine work, David. I say we go back, Sigurd. Give those dogs a good knock around and take whatever treasures they have. Easy pickings. Not today, Dad. We press on until we reach our goal. We cannot afford another surprise. Now be on your guard. It should not be far. Gods, I'm ravenous. I hope they have food and ale on hand when we arrive. We should have sent word ahead of us, Sigurd. To get something on the spit. If Halfdan, Ubba and Ivar Ragnarsson are lacking food in England, then all of us will starve. Have no worry. Ah, I can see it now. A suckling pig, tender and juicy, and ale as gold as the treasures that we failed to steal back there. A man of simple pleasures, aren't you, Dag? And he is happier for it. For my part, I look forward to standing in the footsteps of the giants that built this land. What giants? The great Romans and their empire. Giants of a forgotten age. They held dominion here long ago, and their ruins dot the landscape. Every brick and stone tells a story of conquest and glory. And now, they are rubble and ash. Ready to be remade? We will rebuild their empire, brick by brick. And ours will not crumble to dust. All things end, Dog. The ruins are not a warning. They are a testament. Look there, just ahead, where the sons of Ragnar make their camp. At last, to find our feet on steady ground. Sigurd, hold back. Something isn't right. Good eye. There's too little movement for an army. Only tents and a few men. Not the army we hoped to find. No. Let us get a closer look. برو بریم ببینیم چی میشه اوضاع. خب همونطور که می‌بینید بچه‌ها اینجا جایی بوده که قرار بوده با باقی بچه‌ها بیایم و یه ذره با دوستان و پسران رگنار آشنا بشیم که از قضا پسرای رگنار دیگه اینجا نیستن. یه بوهایی داره میاد و اوضاع خوبی نیست. We all go. If they are friends, I wish to meet them as a young. And if they are foes, then we fight them all together. بله بندیت به نظر میاد. خب به نظر رسیدیم. چه موسیقی خوشگلی، چه ویوی خوشگلی. They speak with twisted accents. English, no doubt. Doc, Eivor, on me. برو بریم. حرکتو. بریم ببینیم اوضاع از چه قرار میشه بچه. Oi, what's this? A mess of filthy Danes befouling our riverways? You there? Give us your name. I am Sigurd Jarl of Fornberg. And you are...
men who do not take kindly to Dane invaders creeping into our camp. You'd best move along, pagan. Spare yourselves a slaughter. You threaten Norsemen with a play of swords and expect us to cower? I have been 8 days at sea without a drop of blood to wet my axe. So spare the chatter, buckanauts, and draw your weapon. اینجا ببینم. Finish them. چی میگی؟ خداحافظی کنی بابا. خداحافظی کنی. اشی بچه. یس. تو چی میگی ها؟ استفاده. خیلی خوب. نفر بعد کیه؟ اشین ببینم بابا. خب تو هم میخوای؟ خداحافظ. کیه؟ یه بلاک، یه جا خالی، یه خداحافظی برای دوست عزیزم. بشیم بچه جونم چه اما دستگاهی شد. ای جونم اکشن این بازی. تو هم میخوای؟ آره؟ خداحافظی. کیه؟ تو؟ آره؟ خداحافظ. کسا را دوازی. تو هم میخوای؟ خداحافظی. بازم هست. یکی دیگه اونجاست. باشه ببینم. همه رو زدیم؟ وایسا دارم میام. اینجوری نکست خداحافظی. یه بیبی. واه جالی داد. Yes. All of you. I want no more surprises. Right. I'll check the longhouse. برو بریم. لانگ هاوس بچه‌ها همون خونه اصلی وایکینگ ها هستش که خب همونطور که می‌بینید خیلی درازه و میتونیم بریم داخلش و ببینیم موضوع از چه قراره. یه ذره به نظر ریخته میاد، مشخصه خیلی وقت کسی اینجا نبوده. بریم داخلش ببینیم چی گیرمون میاد. چه فایت جذابی بود، چه حالی داد بچه‌ها حقیقتاً. بریم اینجا بد نیستیه. Who are you? سلام علیکم. Are you with those brigands as well? Sigurd, Dag, in here. یا الله. Those men had prisoners. چطورین؟ کیان اینا؟ You there! Untie us! Let us walk and we will not hurt you! Quite bold in those bindings. I like your spirit. We are very agreeable people, I promise. You need not kill us. Peace, friend. We have no need or wish to hurt you. What are your names? Yenli. I'm a merchant, not a bandit like those others. عجب. And this is Rowan. Rowan, that's right. I'm a stable hand, that's all. I keep horses and, well, I did, till those brigands sold them off. They meant to sell us next, as slaves to the nearest bidder. But I ripped their eyes out before I let that happen. And how did you find yourselves here? We came to trade with the sons of Ragnar, at Halfdan Jarl's asking. But they were gone when we arrived. Unbind them. You know the sons of Ragnar? Aye, sold many a mare and stallion to the brothers. Good men, always paid me fair. From the look of this camp, they've been gone for some time. Where will you go now? What will you do? Rebuild my stocks, start anew. I have friends and allies across the land to aid me, but it won't be easy. Every town and village needs a stable to keep horses fit and trim. I'll find my footing again, somewhere. یه فکرایی دارن به نظر. What are you thinking? That we could use their skills as we get settled. Having access to trade and someone to tend our mounts would be a boon. My thoughts as well. Any friend of the Ragnarsons is a friend of mine. Right, Dag? Whatever you think is best, Sigurd. Janli, Rowan, I am Sigurd Jarl of Fornberg, son of Styrbjörn. This is Eivor and Dag. Both of you are free to go, but more than welcome to stay if you're willing to pull your weight. We'd be happy to, if only to get back on our feet. Then let it be done. The Raven clan welcomes you. ایوه. خوشحال شدم. به نظر خوشحال شدم. From strangers into friends into family. چی شده؟ The others have arrived.
Come. رندی و بقیه بچه ها. خیلی خوب بچه. I have a good feeling about this place. Honored family, friends, welcome to your new home. رسیدم بچه ها. ایوان. بی. این هم خونه جدیدمون رفقا که به زودی اسمش هم انتقال میکنم. چه موسیقی خوشگلی. به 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 به. یه حس نابی میده موسیقی والهالا. A long house to rival any I've seen. Now come. Randvi has found something I would like you to see. بریم. Eivor, Sigurd, I give you England and its 4 kingdoms. Mercia, East Anglia, Northumbria, and Wessex. From the few plans and maps I discovered here, I believe the sons of Ragnar have pushed further into Mercia, here. My scouts will soon tell me if I am correct. And where are we? Here, in this unnamed copse of trees. Unnamed? We cannot let that stand. What will we call this place? I might have an idea. Ravensthorpe, the village of ravens. به به. I like it. The poet in you sings once again. One day this name will be known throughout all of England. A name is only a beginning. If we want renown, we must build, expand. Agreed. We should begin with a forge. Can you help Gunnar get working again? حتما. We'll need cargo, supplies. For that our neighbors will provide, whether they wish to or not. Scarcely arrived, and now we must raid. We cannot master this land merely by asking. I'll go and speak with Gunnar now. Good work, my dear. What else have you found? کم کم بریم سراغ باقی ماموریت‌ها بچه‌ها. و خب همونطور که میدونید الان دیگه در شهرمون هستیم و داخل شهرمون پر از خونه است که بعد این خونه ها رو بسازیم. دست شما درد نکنه مینوازی اینجا روی تاری که تا حالا ندیدم. I like living in the longhouse. I feel like a jarl. الهی. خیلی خب این از خب به حال شهری که داخلش هستیم، یعنی شهری که قرار تبدیل بشه، فعلا که یه مخروبه بیشتر نیست. برای ساختن این شهر هم بچه همونطور که میدونید باید بریم رید، باید بریم غارت کنیم، سپلای پیدا کنیم و بیاییم و تبدیلش کنیم به یه شهر درست حسابی. Sigurd wants your forge up and running as soon as possible. For that, we need supplies and riches. Ah, you mean to go a Viking then? Good, good. How I miss those days. Ransacking and pillaging. Blades singing and shields splintering. I would ask you to join us, but you are the only blacksmith we have. We cannot afford your loss. Oh, it's no bother. Better I forge axes than swing them. My place is here, not pulling on the oar of a river horse. Though you do remind me, I've found a map among the bandits' rubbish, marked up with the locations of Saxon monk huts. Yes, bandits know as well as we do. Monasteries are full of riches and loot. Take the map with you. And put it to better use than they did. دست شما در خیلی خوب. این از این
همونطور که میبینید بچه‌ها اینجا یه دونه استند هستش که خب اگر اینتراکت کنید باش بهتون نشون میده که چقدر ساپلای نیاز دارید، چقدر تجهیزات لازم دارید برای ساختنشون، که اولی که شبیه جعبه هستش، حدودا میشه گفت کم ارزش ترین این غذاست. تو آپدیت جدید میتونید حتی بخریدشون از مغازه و خیلی راحت از جعبه‌های کوچیک هم به دست میاد. اما پایینیش که خب برای به دست آوردنش حتما دقیقاً برای به دست آوردن پایینی‌ها باید چیکار کنید؟ باید برید رید. چجوری میرید رید؟ میاید سواره عرض کنم خدمتتون قایقتون میشید به این صورت بپر بالا. همونطور که می‌بینید یه توضیحات کوچیکی در مورد رید ها بهتون میده که دقیقاً همین حرفایی بود که داشتم بهتون میزنم. بعد از اینکه اونها رو رید کنید میتونید برگردید توی شهرتون، خونه‌هاتون رو بسازید و آپگریدهای مختلفی که حالا بهتون پیشنهاد میشه، آپشن‌های بیشتری که بهتون میده رو به دست بیارید. Listen all. For the good of our clan, it is time we go a Viking. Today we raid, that tomorrow we may build. At last! We will crack these Christian monasteries like a row of hen's eggs! The Saxons know we are Can't here. raise the sail yet. It'll be well gone. Run up the sail! By nothing more than priests and prayers, I'd wager. خب برای رید کردن بچه‌ها یه توضیح کوچیک اگه بخوام بهتون بدم. وقتی بیاین تو نقشه‌تون، خب همونطور که می‌بینید نقشه خیلی بزرگی است، به هر جایی که دلتون بخواد میتونید برید، ریدهای زیاد و اصلا همه چی خیلی زیاد. اول از همه به صورت ضربدرهایی که حالا توی نقشه قرمز دیده میشن میتونید بیاید اینجا رید کنید، اما حتما به باکسی که سمت راست پایین هستش و زده ساجستد پاور یعنی قدرت پیشنهادی دقت کنید، چون اگه خیلی بالا باشه واقعا سخت میتونید با دشمنان اونجا بجنگی و به دستشون بیارید، هرچند که راهی هست که حتی سخت‌ترین جای رید رو هم به راحتی برید بدون اینکه دیده بشید و بدون اینکه حتی درگیر بشید، تمام ریدشون رو بردارید که البته پیشنهاد نمی‌کنم، ولی اگر واقعا دل صبوری داشته باشید میتونید این کار بکنید. یه توضیح کوچیکم در مورد باقی نقطه‌ها بدم بهتون. نقطه‌های آبی بچه‌ها ماموریت‌های فرعی هستن که شکل‌ها و شمایل‌های مختلف دارن، فوق‌العاده جذابن، پیشنهاد می‌کنم حتما برید بهشون، براشون وقت بذارید، خیلی زیادن و خیلی هم راحت شما رو لول آپ می‌کنن. نقطه‌های طلایی نقطه‌هایی هستن که باعث میشن چیه؟ نقطه‌های طلایی نقطه‌هایی هستن که گیر بهتون میده، یعنی تجهیزات بهتون میده، اینگوت ها یا همون شمش هایی رو بهتون میده که میتونید وسایلتون رو باشون لول آپ کنید و انهانسشون کنید یه جورایی و خیلی خیلی مهمن برای بازی که خب حتما در آینده بهشون میپردازیم، هرچند که من قبلا براتون همه رو درآوردم، میتونید برید ببینید تو ویدیوهای مختلف و همونطور که خب میدونید قسمتی هم که پرنده داره جایی هستش که میتونید برید سینکرونایز کنید، اونجا رو یه جورایی آپدیت میکنه کل اون قسمت نقشه رو، هر قسمتی که مثلا به عنوان مثال اینجا لینکن شایره، خب 3-4 تا از این پرنده ها داره که وقتی بزنید هم اول اصلا میتونید فست ترابل کنید، بعد از اون میتونید چیکار کنید؟ میتونید یه نقطه خیلی کوچیک‌تر، مثلا ببینید این نقطه کناری اینجاییه، خب این یه ذره کوچیک‌تر از اینایی دیگه است. خب این کوچیکا همون جعبه کوچیکایی که بهتون گفتم، یا ساپلای دارن، اون جعبه بالاییایی که برای رید لازم داره، یا توش چرم و آهن و تجهیزات اینجوری، حتی بعضی وقتا توشون فابریک یکی دیگه از آیتمای لازم برای آپگرید کردن داره و پیشنهاد میکنم حتما برید سراغشون، خیلی هم مهم و واجب هستن و اصلا ابدا از دستشون ندید. اینم از این و فکر نمی‌کنم دیگه چیز خاصی که باشه. کلیت داستان همینه، فقط صرفا باید یه ذره براشون وقت بذارید و خب یه چیزی هولوش فکر می‌کنم 70-80 ساعت طول می‌کشه تا فقط ماموریت‌های فرعی رو برید، تازه بخشی که توی انگلستان هستش، خب بخشای دیگه هم مسلماً اضافه شده و بریم سراغ ریدمون. و یه زنم اونجا که رسیدیم واسه رید براتون اونجا هم از توضیحات خب لازمی که بدونید بهتون میدن و اگر شد حتی بهتون نشون میدم که چجوری بدون دردسر هم رید کنید. خب همونطور که میدونید بچه‌ها اگر مربع رو نگه دارید میره رو مسیر قایقتون و بعد میتونید با راحتی هر محلی که دوست دارید این نقطه‌های طلایی که دیدید بچه‌ها میرید سمتشون، مثلث میزنید و بعدش میتونید چیکار کنید؟ رید کنید با باقی افراد کمپتون.
Should we be so lucky? خیلی خب بریم سراغ اولین ریدمون. بچه هم توی که می‌بینی با بچه‌ها گله می‌ریزیم سراغ رید کردن که فوق‌العاده جذاب، خیلی هم حال میده. یه آرسان میزنیم، این آرسان نگه می‌داریم ببینیم اوضاع از چه قرار میشه. بیا اینجا ببینم چی میگه شما. خداحافظ. دو تا رو زنم با هم برون دنیا. ای باری کلا اینا که قرمز میشن بچه‌ها فرار کنید، راهی نداره. از پشتم بزنین اگه اشتباه نکنم دمیج بیشتر میده. بشین ببینم رفیق ما رو میزنی. ببینم تو هم میخوای؟ آره بشین الدنک. نفر بعد اینا خیلی قویه شاید ضعیف دیده بشن ولی اون کامبویی که دارن فوق العاده است. خب بچه‌ها این از آدمایی که خب بالا میتونید بزنید. برای ریت کردن بعضی از درها خب به صورت عادی اینجوری یا باز میشه یا میزنید رتشون میکنید باز میشن. یه سری جعبه‌ای که حالا توی نقشه هم بالا تو مینی مپ میتونید ببینید میایید اینجا همراه با رفیقاتون فورس اوپنشون میکنید و خیلی راحت به اون سپلای لازم را متریال ها دست پیدا میکنید که مهمترین قسمت این قضیه است. و این از این بعضی از درها رو هم خودم از جبر دارم. بعضی از درها رو هم بچه‌ها همراه با یکی از دوستاتون میتونید بزنید له و لورده کنید. اصلا هم لازم نیست آدم‌ها اینجا رو بکشید. میتونید خیلی سریع فضا ایجاد کنید در خودتون. کی بوده؟ تویی؟ به جلو ببینم. برو ببینم بچه برو. یه بیبی خیلی خوب که در زمان مناسب فشار بدید بچه باعث میشه که دشمناتون اسلام بشن و خیلی راحت با آرسه رفت بشن. الان میبینی بچه اونجا دشمن هست ولی ما میتونیم اینو باز کنیم. این دقیقا کاری که باید توی جای سخت آدماتون رو بفرستین جلو چون اونا که نمیمیرن و بعد برید چیزا رو بزنید، جایزه مایزه رو بزنید. بعضی وقتا هم بچه تو نقشه هیچی دیده نمیشه خب، ولی اگه تو نقشه اصلی برید تو مینی مپ منظورم بود دو سه تا نقطه طلایی میبینید که اینا رو میتونید برید سراغشون. خب بعد نیست که الان به اینم یه اشاره بکنم. زیلاتا که خب همونطور که میبینید به شکل یک کلاهخوت هستن، اینا هم بخش دیگه از داستان هستن. یه جورایی میشه گفت مینی باسن. فایت کردن باشون خیلی جذابه و سخت و همه‌شون هم جایزهای خاص خودشون خواهند داشت و در انتها باعث میشن که یک اسلحه بسیار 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 متفاوت که خب حتما در موردش باهاتون صحبت میکنم به دست بیارید که خب این هم بخش دیگه ای از داستان فرعی بازی هستش که پیشنهاد میکنم حتما سراغش برید. خب بچه‌ها این نقطه کوچیکارم هیچ وقت از دست ندید، حتما برید سراغشون، خیلی خیلی به درد بخورن. دوباره میتونید آرسر نگه دارید و نقطه‌ای که به حال اینترست باشه رو براتون روشن کنید. این آرسه بچه‌ها نگه داشتن آدین سایت دوست عزیزتون خواهد هستش که هیچ وقت نباید فراموششون کنید. حتما ازشون استفاده کنید و هر جا که احساس کردید یه بوایی داری میاد آرسر نگه دارید بفهمید از چه قرار. الان این یکی رو ببینید بچه‌ها، این یکی پایینه درسته و هیچ راهی برای اینجا رفتن نداره. خب دو تا حالت داره، یا یه چاهی اینجا هست که میتونید روشو درشو بشکنید یا یه خونه اینجا هست که میتونید برید داخلش و برید طبقه پایینش. بنابراین اینو میشکنیم و از اینجا میریم پایین و ببینیم این جعبه کجاست که دقیقا هم همینجاست. نامه بچه‌ها تو بازی خیلی زیاده، به عنوان مثلا یکیش هم اینجا. اینا همه بک استوریه، یه چیز تو مایه اسکاریم که بهتون میگه آقا مثلا این یه چیز کوچیکی در مورد، یعنی اگه دوست دارید داستان بیشتری بدونید که مثلا این جعبه از کجا اومده، اینو مال کیه و این داستانا، از اونجا برید سراغش. بریم کلک اینا رو هم بکنیم، بعد نیست یه حالی بهشون بدیم بفهمن رئیس کیه. خداحافظ. اینایی که بچه‌ها تبرای بود چیز دارن، سپرای چیز دارن، آهنی دارن و بچه‌ها یا باید اینجوری پری کنید یا وقتی که اینجوری یه پری دیگه زمانی که سپرش رو گرفتن بالا با ضربه محکم سپرش رو بشکنید و بعد بهشون ضربه بزنید. باز دوباره سپرش رو گرفت بالا با یه ضربه محکم. خیلی کار سختی نیست. کلاً هم بشین ببینم بچه برو. خداحافظ. یه بیبی جونم چه حالی داد. رفیقای منو نزنین ها، رفیقای منو نزنین ها، همه زیاد. کی بوده؟ بشین ببینم بابا.
یه چیزی که می‌خواستم بهتون توضیح بدم، یک از بچه‌ها افتاد زمین، نمیدونم بلند شد. این اینجاست. بچه‌هاتون که میفته زمین میتونید مثلث نگه دارین، بچه‌ها اینا رو بلند میکنه و بعد دوباره میاد به جنگ. البته اولش یه ذره حسشون پایینه ولی بعد دوباره درست میشه. بشین بچه کله میخوام تمومت کنم با کله. یس عشق است. بریم بچه‌ها بریم. این هم از رید جذاب و مشتیمون. قایقمون این سمت، بریم سراغ قایقمون و بریم سمت خونه، چرا که هرچی رید بود رو زدیم، رتته کردیم، خیلی هم حال داد. این هم یه توضیح در خصوص رید ها بچه‌ها، پیشنهاد می‌کنم حتما برید سراغشون و اگر دنبال چالش هستید حتما سراغشون برید. کلاً هم فایت دادن و مبارزه کردن تو بازی والهالا بچه‌ها، حتی اگه رو درجه سخت‌ترین حالتش رو بذارید خیلی سخت نیست. صرفا فقط نباید اشتباه کنید، فقط ضربه افراد قدرتمندتر میشه و شما دمیج بیشتری دریافت می‌کنید، وگرنه نکته خاص دیگه‌ای نداره و فرق نمی‌کنه که سخت بذارید یا سخت. Are you certain there aren't a few more gold nuggets squirreled away somewhere? My gut tells me no. خب بچه مرور نگه دارید، یه خط سفید روی چیز میاد، میتونید از طریق این برید سمت خونه‌ای که دارید. Likely story, Wolf-kissed. Me, I killed 26, I think. There were barely a dozen when we arrived. No, you missed them. They attacked from the forest. خب بچه‌ها وقتی توی مسیرید، اول از همه که میتونید نقشه علامت بذارید، کشتون دقیقاً میره همون جایی که دوست دارید اگر تو مسیر رودخونه‌ها باشه، و بعد میتونید اگر اشتباه نکنم پدو نگه دارید، آره میره تو سینماتیک کامرا دقیقاً مثل رد دد، و بعد دوباره فشارش بدید خارج میشه. البته ببخشید من الان یه ذره نگهش داشتم. این هم از این. بریم اینجا ما کشتی مبارک رو یا قایق مبارک رو پارک کنیم. داکو مچه این هم از این. بریم سراغ گونار و بهش بگیم که آپگرید لازم رو به دست آورد. فقط کافیه بریم جای این تابلو که اینجا هست و آپگرید رو بزنیم. زبدر نگه می‌داریم و حالا ما blacksmith داریم، آهنگر داریم. This is wonderful labor. A forge bigger and harder than my old forge back in Fornberg. Come visit me anytime. For weapons and gear, there is no man better than me. I will, Gunnar. Have no doubt. And what can I do for you? این هم یه توضیح دیگه‌ای در خصوص کلاً آپگرید کردن شهرتون و این داستان است که تو قسمت بعدی حتما براتون به صورت مفصل توضیح میدم. از الان به بعد میتونید بیاید پیش گونار باهاش صحبت کنید و آپگرید های توی که دوست دارید رو بزنید باهاش صحبت کنید. بهتون یه توضیح میده که من اینجا واقعا همین وپن ها اینا رو براتون انهانس میکنم و همونطور که خودش گفت فقط کافیه زبدر رو بزنید. تو آپدیت های جدید بچه‌ها 2 تا قسمت اضافه شده به آپگرید زدن کلا به صورت کلی و اون 2 تا چیه؟ یکی اولی که خب همتون داشتین اینه که میتونید با این گوتای شمشای مختلف آپگرید بزنید روی اسلحه‌هاتون، هم ظاهرشون عوض میشه هم جا برای آپگرید تر شدنش، یعنی دمیج بالاتر و استاتای بهتر داره و همچنین رون براتون باز میشه که رون هم براتون تو قسمت بعدی براتون توضیح میدم، اون سنگ‌های رنگی که پیدا میکنید. و نکته جدیدی که پیدا شده بچه‌ها اینه که شما بعد میتونید R1 بزنید دانگرید کنید، یعنی این اسلحه‌ای که دارید رو یه لول بیارید پایین. چرا؟ تنها دلیلی که به عقل من میرسه اینه که شما میخواید بازی براتون اندازه کافی سخت نیست، همه چیتون رو بیارید پایین، بیارید کف به کف که صرفاً یه ذره بازی براتون شاید چالنجش بیشتر شه. این دلیل خاصی دیگه من نمیدیدم، یعنی اگه کسی میدونه حتما به من بگه، منو راهنمایی کنه. و در قسمت بعدی چنج اپیرنس رو داریم بچه‌ها که به عنوان مثلا من از شنلم که حالا مثلا مشکی هستش خیلی خوشم نمیاد، از رنگ قبلیش که قهوه‌ای بوده خوشم میاد. خب میام اینجا اینو عوضش میکنم، میبینید این عادیشه، این جدیدشه، این قدیمیشه. مثلا من رنگ قبلیه رو دوست دارم، مثلا اون شنل قرمز خودم وقتی آبگردش میکنم آبی میشه، ولی من قرمز رو دوست دارم، آبگردش میکنم، بعد میام ظاهرش رو از اینجا تغییر میدم. فقط 50 تا نقره لازم داره، چیز خاصی دیگه لازم نداره. این تو آپدیت جدید اومده بچه‌ها، اگر تو بازیتون رفتید دیدید نبود، دلیلش اون هستش و همین دیگه. این هم یه توضیح کوچیک در خصوص I have to go. See you soon. آهنگره.
Fight well, Eivor. اینم از این. احساس میکنم واسه این قسمت هم کافی باشه. به مرز 1 ساعت هم داریم نزدیک میشیم بچه‌ها. کم کم آدمای مختلف به اینجا اضافه میشن و بعد میتونیم بریم و یه چرخی بزنیم. تو قسمت بعدی حتما شهر رو بهتون توضیح میدم بچه‌ها. یه توضیح کوچیک الان براتون میخوام بدم. همونطور که میبینید نقطه‌های آبی رنگ که توی نقشه هستن و به عنوان مثلا جایی هست که میتونید چیز میز بسازید و اینا، مثلا به عنوان مثلا سربازخونه و اینا، میتونید برید سراغشون و آپگریداشو بزنید. فقط قبلش باید ریت ها رو به صورت کامل برید. تو قسمت بعدی حتما مفصل در خصوص این قضیه صحبت خواهیم کرد. ولی واسه این قسمت احساس می‌کنم دیگه کافی باشه و خیلی خیلی هم خوشحالم که رسیدیم به این قسمت و مطمئنم که کلا چون هم بازی اساسین کرید خیلی جذاب و اکشنه خوشتون میاد و به جزئیات بیشترش و بیشترش هم حتما نفوذ خواهیم کرد. خب رفقا، به رسم همیشه خیلی خیلی خوشحال شدم که همراه من تو این ویدیو بودید. اگر نظری، پیشنهادی، انتقادی، هر چی داشتید حتما تو کامنت برام بنویسید. همه رو میخونم، اهمیت میدم و همین دیگه. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. در قسمت بعدی میبینمتون. بدرود.